همش بکشی میبود همین موقع سخن تنابرم فاطمه که حالا همه بدبخت بیام همه بیچاره بیام مجبور بیام تا چشی باشی من مغزم کار میکنم مغزم برای این چیز با این همه وسیله این نه تجربه مستوش خیلی داشتم جورو کنم نمیخواد چه سنگین دست بزنی دایی وقتی تنیری مجبوره سونیه میگه بچم طورش یابی بچم طورش یابی بچم نیست بچم نیست چه درسته بس فرد نجات داشته من میدونی من حرف میگم فقط بچه داریم من اجازه دارم نمیش کنم پاسو نمونه میو خیلی خرید شدم سال یو از امیر پنج شو کنم فاطمه چای خریسی بریزم؟ یه چای بیاسیم دستت در میکنه سیتی نیارم من خواستی چای بخری؟ نه همراه سفا چه کاری؟ دیگه نه با خود برو با آمینا
ما میخوام پیاده برم. پیاده کنه که با ماشین دارم؟ دنیا نمیتونم پیاده برم کنم برم. ما مثلا کار. اون فراتون که ماشین بتونیه. بره نان مرد نبار. با چه برمش؟ نبی کارم. الله حافظ. برک برو. ما سر کار نه؟ خب من نواب دونم کارت چنه؟ انگلیسی صحبت کنم. نواسه بیتا نره ببرن. چه کنیم؟ نواسه واسه کنی برن دیگه شما خبر کنی. کی فهم ده شما تعقیب کنیم ما فهمیم. ایدی خیلی زود فهمیم. نچی کنی؟ بیاری واسه نرتی هم بکشیم. بیا بیا. برو که در ماشین. نامت خودم جیبت اینا بود تنه بود. نه سنگین نیستی؟ از این میگم. سر کجا ما بریم بود. خیلی بالا نمیه نه بریم. یا رو بود. میمدیم داره؟ درم براست. یا باید سر کن. ای همون رو تا نره. یه متش واسه. مطبخش نگوی لنهانه بوا تو پیاده میتونی آره الگانس وامتره خیلی لافی زنی به شهر زنی انجام فرش باقم آره باقم آره هلو هستوریان موتی چنه برق زنن و 600 متر معلومه نه با انتظار نیارم این لباس داری بکنم چون این لباس داری زیان نیکنم سیر و سیاد شد اگه بخواست برای بار جابجا بشه خود درون نیچه یارم بار جابجا کنم بیشتر و دوشم که اون کپشن 5 میلیون آورده یه باری من چقدی یه باری شاید 400 من 500 من اصلا خوش دینایی که خالیش کنی یه تمن تا اون وسیله مواد غذایی که دوش سیوه خوشو یه 2 میلیون بیان لقات کفشت 5 میلیونه و کتشرم خود به حساب بکن یا نه روز 4 تا بارم خالیم که او همه وسیله من نیتن از شک دارمش خیلی شک دارمش ترسون پای یکی ده وسط بود که خوب پیر بسون یعنی برای نزول کنن؟ بیهو پای سینه دیگه وسط برای که خوب پیر بسون که یه آهمیه که به دستش تیاش به دست زنه دی به دست زنه کار بکن نیست فقط یواش برم خیلی مشکوکی زنم می کوچه خلوتل چطور سن مردم میکنه تو برای منی کوچه دقم یه جا
جاواز یه جاواز بریم خواهد شد فاصله داشت کم کنم زیاد کنم کم نه کم نکن زیاد کن آتی که مثلا مغزم به کار میتونی این وضعیت هم فاطمه با ما آتوی گرفت چطور زنگه نکنم یه زینه دزر سر داره خیلی از جلو برن از این کوچه برن بکشیم جلوشون اگه همون کوچه برن ترسان صحنه ببینم که نباید ببینم نیگاه پیچیده میشه اصلا کو منطقه بود که میشناسمش خوش کن خوبه ای رو بایی بیاغم فاصلت کنم لاشن سکان یا خدا نمیخواد چه کنم فارسی وای لاشی کیفتو مردم بو هی وای کیفتو مردم بو فاطمه واسا نه واسا برین دو مو ایدی سگه ایدونو میره کورو واسا خونتون پرونه برای بیشتر سما تاکسی یا بارم خونه کن مو کیف دستی که میارم مو کیف دستی که وای رسیدی علمه دزیه خونتون پرونه منو برین کلانتری دلار داشتم کلانتری نیخوان کلانتری رو برم خون پیداش کنم وسیلی مدارکم هونتون کنه هونت کنه دقیقه آروم کنم میرنه خب به تبرم هونتون شماره تا برم ما یک تا 2 ساعت پیداش نکنم میام دنبال در کلانتری شکایت شماره مثل چه نشانه من شناسینش نه نشناسینش ولی ایتان پیداش داره حالا یه خورده داخل کوچه دنبالش گردیم ای ترس پیداش کنیم عینه ترسی من بوسیم دنبال در کلانتری من تو صورت شدی چیزی وشدونی خب صبر کن تا 2 ساعت دنبالش بگردم 2 ساعت بهمون وقت بی وای وسیله رو شماره می نویسم ولی خواهم برم کلانتری بعد گم 2 ساعت مولتم به 2 ساعت خیلی زیاده و همه مدارک خب اصلا 1 ساعت نیم ساعت اصلا نیم ساعت دامی کوچه داره شکم دنبالش بگردم کوچه داره اطرافه دوز همیشه به یکی راضی میده شوه زنگ زیبو من فقط تا 15 دقیقه بیشتر صبر میکنم بس شیرم کلانتری باشه تو برام نتون یه لیوان آب بخری برای من تونتون یه لیوان آب بخر آروم آبو باش چه داشتیم کیفت من؟ خواستم برم خارج از کشور بلیطم بی دلارلم بیم گوشیم بی مدارک شناساییم بی چه دوست خوش شانسی هم نمونه تو دقیق نه من چه کنیم میرزم اتمنم میره پیاده بکنیم میره پیادت کنیم؟ دستی در نکنه دستی در نکنه زنگت زنم خواهش کنم زیدتر زنگ بزنیم زنگت زنم اصلا بیا همی رو کارم پیداش نکردین تا در روی زنگ بزنیم زنگت زنم باش خدا خیلی من اوام نیمه دوار کنم کوره نیده ایدونا کوره نه برای تا قافل گیرش کنم سگه آشغاله هر موقع این چاره اینا رو جای اینا رو گیره همین خم درم این بگاه یه دو بزن سیش بگاه آشغاله بگو افتایی و دزی اگه پیل دارم وزم خوبه لا بقت این سگه آشغاله گفتم یون میترنم حلال بدراره
فاطمه دی بعد گفتم میخواست به چه حرمی داخل بدن بیاری بیایم بغل لولیل باسا لولیل باسا بغل لولیل باسا یواش پیاده بوین ایدی هیچ شعره بجه این نبجه بجه رش بیا ایدی نبجه ایدی بره همه نیتایی دور بزنید جاز ما نمیدم بدون که الان تو سرت دوز ندی که بزنم آبی بری ایدی بریم پام پیچ خواهم بدون که دنیا بدون لباس زمینه پوشی که باید دوزی کنی بری بدون بری زنگ زمان پولیس نوشته نه دالت خواهد بلند بلش سابقه دارم مثل بدبخت بریس نه کیف دوره بهش تبا حشد آخ بله همه گیرو فاطمه؟ نه فرار چه با موتور فرار چه بگو بینم ها کی بیباد این رفیقه العجق کل پیدا کی واه شخ خورر ریم پایلا یعنی حق کسی دستش تو خیمیا دوشم که اومد گوشت زخمه بیستی میبی؟ نه بدبخت بانه را عبالی بانه ایدی میره صوفادر دارن نرفت هم ارزون اسلام برو میکنم بالا به دست هر که به تری فرار کنی به دست مونی تری فرار ماشا هلا آخ با زونیم خورده بی یه چه کاری بکی؟ بریم اینو یه چه کاری بکی ها؟ یه چه کاری بکی؟ یا با عزت زندگی که پی کار کنی؟ ها؟ باز اغلبی من نبیو بریم اینو همین حالا که بردم اداره پلیس فهمی نه واسه بچه هم که میکنم کنه اخی زفت کنم اشتباهه همین حالا هم برام کشت اشتباهه یا برو گفتم کن من معتاد بیدی سلام کن نه یو چیزی کشی؟ یه نمید که بیوی من چیزی کشی؟ نه دیتره بره اصلا دیت چی دابی؟ چطور لیلا ترس بگیرد؟ با این لباس داری؟ سرخم سرخی ایدی برو او رو سر پیه دقیقا وسیله همشه جمع کی؟ نه برو من چه چیزی جان آیا ما حامله بیام حامله نبیام فکر کردی علمش تو در بری؟ بدون کن لباس رو پارا کی حالا که برداشت و بردنش کلانتری فهم او پیاکی بی
بلش تو او پیا کی بی گمیدی اشتباه کن او پیا کی بی باش دم نکن تو رو خود او پیا کی بی میگم کی بی میگم به تو همین حالا دستم در دیگه به تو همین حالا بگو او پیا کی بی میشناسمش ما پارک دیمش بیا تا کار با هم بزنیم بردار برمش آزمایش کن چه دینه برو آزمایش کن چه برای عوضی آزمایش؟ آشغال من هم دور زنی ها مچ زنده ای تو راست کردن هم دور بلو کنیم زنی ماشی با بلو مچ کنیم زنده ای تو راست کردن من سید دارید من هم سلام کلامی نه لیلا بشین جفتش بشین جفتش تری بشین بچه جفتش. تری رو ورتن سرت بکنم رای معتادم و بیا ادی مواد کشی نه با الکی خود بیام با این پاتق معتاد چه ربطی همه داره ها پاتق معتادلن تن یکیش ما یه بس جغلا ساکت، ورد میره ای با ساکت. سیریال برکنه همه نیتری گول بزنی جو لیلا بیدم زنگ او دوار بزن نره کلانتری زنگ او دوار بزن بلش بلو اشتباه هوا زهر ما رو هواها چی بهتی که به جین بیام خدایا چه اشتباهی شو من هم دور زنی ها اشتباهی شو باش خیلی هونه بسازه سیم ها 10-20 تا بچه بیارم دستم دست ایدی همین هم نبسم الو آجی ما همین تازه هم که با ماشین به دادت رسیم دردت ما میمده تا کجا پایین تر خواست کیف یکی دینا هم بزنیم ما دوزه نترسیم میگیریم ولی کیف هم دستش گیرویم یه سر کجا کیف تا بسونی ها بیو سکی بیم داده که چی بیان حسشون نیستشون منم پیاده کنی وزیفه بگیر نه قربون خداست منم پیاده کنی حرف نزن او کار کی بی بدبخت ایدی او کار کی بی ما زنگ نیشناسم بزنش. ما پارک کار دیمش کی بی زنگ بزنش ایدی همین کی بی با کی گشتی تنوی چی علی یادت ما دای پارک دیمش بدبخت معتاد بی ما هم تید نیاسم چه برسه با فاطمه زنگ بزن وش ایدی بابا دیمش ما پارک چه نیفهمی زنگ بزن وش دیش می پارک دیش می پارک زنگ زد بیو ها سر کوچه اومه برده دیش می پارک خطو گفتیم دایی برو از دنبال سر کوچه کار. ما دنبالتیم خطو بره دنبال کار. گم بره دنبال نون حروم همه چی دونستم گفتم پیازی برم بیا برای معتاد کار بود. خوی سیترا دارن نه بابا اسم حتی بعد گم برم معتاد رو نه بره کیفش پس رو بیو سر کوچه‌شون واسم میام داخل که یه بخشک نه پیاده کنی حرف نزد تو نگاه زنگ زنی اومه سر کوچه خوش نمیری این کیف شبا فاطمه هیچی پا درخت نافتاده بیا نه بره کامران بیا الو او وسیله نه کورو دزی اون کپشلی که آوردی نمیدونم اصلا ندارم کور دیزیشون نه بلون خواه ایدی کورو دزی بیرم بیلمو کوفت بیلمو درد کار خوبی کردی که یه بیلم چه کردم چه چم پالتو پوستی که دزی خاک بر سر نورسی که ما قیمت چه دونیم او کپشل نورسی ما قیمت چه دونیم نمیدونم با جغله نبیجریم بریم الان که بردمت کلانتری فهمی تا لیلا بیا ایگون باش ایگون خب کورو بردش ایگون کورو ایگم فهم هر خمه نارم اتا برسم من باش بس باش بهتی گون کراش لیلا اگه چه؟ دوره کوی گوی اگه 10 دقیقه نیمه رفتم کلانتری بدبخت صورت هم کامل دیوی آره اصلا چیزی نیست و دستمون کوبرم هر بار یه شهر سیم درست میکنی ایدی سیچنی با آدم و تکیه کنه سیچنی با مرد بود آخه زندگی خطوط بسین و منی منزل آوی برای کار های، ما باید کار گویم گم بیا بس بزن کن ولم فعلا حالم نخوست سرم نه اصلا هیچی نکشیم نه وسطش رسیم هیچ نگم آماده کرده همون رو به حسابی نکشیش سر سام خب فاطمه برش آزمایشگاه یا بریم بیمارستان که سری جوابش من بیاد هیچ جا نیایم به جواب آزمایش بیاد درست کنم بچه خیلی زنده ترجیبی کنم کسی که بال پر داد یه پول که سرش خیلی گرمه برم
باش فاطمه منظورت داشت میرسینه دوباره بینو تو به این میرسه به این مفنگی مطمئنم یه چی کشی گور دگم خبر داخل بالا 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 شا بره بالا برو بالا میخوش باید واسط خفه برو بالا برو بالا تا وای بیرون وای داغی چه مدافتی که زنه نسی ما زخم مار کردیم خدا تقاس تمام بدیلی که و مردم تمام باقی دارن میخواستی بریم بداخل بداخل بون بره انتامت بیا بداخل اومه فاطمه دوباره هست بیفته باسایی ایده کورو من دستشویی ایدی بیا بینم یه چه کاری بکی کی بینو کی طلا داری به گوهری خری اصلا این کارا نچون نکردی راستی که نکردی مجربی من نمیام آها دیون فاطمه فاطمه مطمئن و مطابق خدر داری؟ تو خدر داری؟ ایگو میگه چه؟ ما مطمئن و مطابق یه دا زنانیش کنیم اتاق بسا ترک کنیم آه چه فریادی کشه بیاری داخلی اتاق خراب داری خب بگی هم با نمیدونم ترک بزنم باید خواهم واسه بمون داخل اتاق فنگی و درد هیچ که دیت نیخری بازش کن عوضی هاش نزن تا معلومی و معتادی و معتادیسی همین داخلی مونی خفه و بیام فاطمه میرم لباس نواسته ولی بیو لباس نواسته فاطمه باش ازیت باید کیده شب مورد زلیل کرد مثل شیشه ها بنامش باشه بنامش باشه bir fena خیلی خاطر فیش کنه اختناعاتي كنسيتش معتادة بيش معتادة بي ودلعك ناراتشي جانا نظر نبا نارتش با نه سيش با ناراتش بي حقش فاطمه الان چه قصه خیلی ناراحت تموم که هر چیز زندگی که به آقا رب داشت تموم که الان یه مدرک محکمتری هم داری ستلاقت فاطمه به خدا شرمنده تو که مجبورت کنم بچه تو ست کنی به خدا شرمنده تو ولی بچه همچین آدمی خود بهش فکر کن ثانیه به ثانیه داره بهتری بود با قرآن من هم ناراحتم زید حس حالت درد کنم یه زنیه که بچه تا به دست میرد ایطوریه دورت هر روز بابرت مامانت آرامش داشته روحونت آرامش ناره خب هم شرایطم همینطوریه درکتی کنم در هر کاری بخیر کنیم پشت پردازیم اگه که فکر کنم اینم هم نظره بابا ببینم چیزی میخواد همراه واسه بحث کنم چه بیش؟ خب بعد ما خوش بعد واسه بحث کافتم شما گفت میده بیش ای بدون اصلا معتاده مثلا یه خون نیاز داره برام که فاطمه چرا ایدی کنم با بریم یه آزمایشش بگیریم با بین اومد دوز مصرفش چقدر
آزمایش داریم. جواب آزمایشش یا که معلومه معتاده همون دونا با یه چیزی که من جیبش پیدا کنم دوزش مهمه. چه موقعی کنم؟ شام زندان کسی بوده